سلام. توی این ویدیو با هم دیگه در مورد پاپ فیلتر صحبت میکنیم، یعنی دقیقاً همین حجم بزرگ و سیاهی که جلوی میکروفون من هست. صحبت میکنیم که چیه، چه کاربردهایی داره، یه سری نکات در مورد خریدنش به شما میگم و زیر و زبرش رو با هم دیگه میریزیم بیرون. پاپ فیلتر چیه؟ اولین نکته. موقع صحبت کردن یک سری اصواتی وجود داره، مثل پ، مثل ب، مثل ت، که وقتی ما اونها رو ادا میکنیم حجم زیادی از هوا در یک لحظه از دهان ما خارج میشه. توی زبان انگلیسی ما به اینها میگیم پلوسیو. بدی که پلوسیو ها دارن اینه که وقتی که جلوی میکروفون اونها رو ادا میکنیم اون حجم زیاد هوا در یک لحظه میخوره به دیافراگم میکروفون و صدای ما رو خراب میکنه. حالا ما باید یک روشی پیدا بکنیم که بتونیم جلوی اون حجم زیاد هوا رو بگیریم اما صدامون دستخوش تغییر قرار نگیره. اینجاست که پاپ فیلترها وارد عمل میشن. با یه مثال به شما توضیح میدم. پیتزا پپرونی با پنیر پارمسان. خب این با پاپ فیلتر بود. حالا من پاپ فیلترمو ور میدارم. پیتزا پپرونی با پنیر پارمسان. تفاوتش رو کاملا با هم دیدیم. این کاری هست که پاپ فیلترها انجام میدن، جلوی پلوسیو رو میگیرن و بقیه صدای شما به راحتی از توش رد میشه. چند مدل پاپ فیلتر داریم به عنوان نکته دوم. ما در کل 3 مدل پاپ فیلتر داریم. یکی اونایی هستن که رو خود میکروفون قرار میگیرن. حتما دیدید توی تلویزیون میخوان با کسی مصاحبه بکنن، میکروفون که میگیرن جلوی دهن طرف، یک قلمبه پشمی مانند نرمی روی میکروفون رو گرفته. اون دقیقاً همین پاپ فیلتر هست که هم کمک میکنه وقتی باد میاد صدا خراب نشه، همین که پلوسیو ها رو جلوش رو میگیره. اون یه مدل. مدل دوم همینیه که جلوی من قرار داره، بهش میگم پاپ فیلترهای نایلونی. ساخته شده از 2 تا لایه نایلون که الان من این پاپ فیلترمو دست بزنم، یه لایه نزدیک منه، سمت منه، یک لایه سمت میکروفونه. این یه لایه نیست، کلا 2 لایه است. لایه اول صدا رو، پلوسیو ها رو خنثی میکنه تا حدی، لایه دوم دیگه کامل جلوش رو میگیره. برای همینه که من هر چقدر فوت بکنم با این حالت توی میکروفون چیزی رو احساس نمیکنه، فقط صدای فوت کردن میاد، خود اون هوا نمیرسه بهش. اینها در واقع دیفیوز میکنن پلوسیو های ما رو. یه مدل پاپ فیلتر دیگه هست که خیلی شبیه به اینها هست، منتها نایلونی نیست، فلزیه. یک لایه است، یک شبکه مشبک فلزی مانندی داره. سیستم کاری پاپ فیلترهای فلزی اینطوری نیست که دیفیوز بکنن، دیورت میکنن، دایورت میکنن، یعنی تغییر جهت میدن هوای ما رو. الان من اگه این تو فوت کنم روی دستهای خودم خیلی هوایی رو احساس نمی کنم، اما اگر یک پاپ فیلتر فلزی داشتم وقتی فوت می کردم جلوش، این باد رو منتقل می کرد به یک جهت دیگه، دیورتش می کرد یا تغییر جهتش می داد. این 2 مدل پاپ فیلتر خیلی محبوب هستن توی استودیوها. اگر تشریف ببرید حتما می بینید که جلوی میکروفون ها قرار داده شدن. مسئله بعدی اینه که خب حالا ما چه مدل پاپ فیلتری رو بخریم. اگر از میکروفون های داینامیک استفاده میکنید، به نظرم پاپ فیلتری بخرید که رو خود میکروفون نصب میشه. اگر از کاندنسر استفاده میکنید، یعنی دقیقاً همین الان مثل من، پاپ فیلتری رو بخرید که یا نایلونیه یا فلزیه. کدومش بهتره؟ واقعیت اینه که فرق خیلی خاصی نمیکنه. ببینید کلا پاپ فیلتر چیز ارزونیه، یعنی کلا چیز گرونی نیست. یه مقداری پاپ فیلترهای فلزی گرونتر هستن نسبت به نایلونی ها. گفته میشه پاپ فیلترهای فلزی مقداری از پرزنس صدا کم میکنن. گفته میشه، من خودم تست نکردم، واقعیت اینه که نمیدونم. پرزنس صدا یعنی این که ببین الان صدایی که از من دارید گوش میکنید یک صدای کاملا پرزنت، شارپ، تمیز، آینه‌ای، شفافه. با بهترین هدفونی که دارید این صدا رو گوش بکنید. این یک صدای پرزنته. در صورتی که صدایی که پرزنت نباشه انگار از ته چاه داره میاد، انگار مثلا یک کسی داره حرف میزنه رو کلش پتو انداختید، صداش چجوری به گوش میرسه؟ همون اون صدا دیگه پرزنت نیست. گفته میشه پاپ فیلترهای فلزی یه مقداری از پرزنس صدا
کم میکنن. شخصا تایید یا رد نمیتونم بکنم. ضمن اینکه پاپ فیلترهای فلزی این قاب رو، این حاشیه دور پاپ فیلتر رو ممکنه نداشته باشن و تیز باشه. حالا اگه مثلا بچه کوچیک دارید، پت دارید، یا ممکنه خودتون مثلا سر صورتتون بخوره، این رو هم در نظر بگیرید. یک سری پاپ فیلترهای فلزی رو هم دیدم که این قاب رو دورش میذارن. این درست نیست، به خاطر اینکه اون اصل دایورت کردن صدا رو، دایورت کردن پلوسیف ها رو داره از بین میبره. این رو ترجیحاً خریداری نکنید. حالا اینکه دقیقاً کدوم رو بخرید، واقعیت اینه که من خودم رفتم نایلونیش رو خریدم به خاطر همون بحث پرزنس صدا و بحث خطرناک نبودن، یا سر صورت و چش و چال میخوره کور میشیم به خاطر صدا. این از این موضوع. نکته بسیار مهم بعدی اینه که ما چجوری از پاپ فیلتر باید استفاده بکنیم و بعضی جاها هم نباید استفاده بکنیم. باید بدونیم که چه سناریوهایی استفاده از پاپ فیلتر ممنوعه. یادمون نره که هدف از پاپ فیلتر از بین بردن پلوسیف های صدای ما هست. پس ما اگر با روش دیگه‌ای بتونیم پلوسیف ها رو از بین ببریم، دیگه پس به پاپ فیلتر احتیاجی نداریم. ما دو روش عمده داریم که میتونیم به صورت حرفه‌ای از شر پلوسیف ها خلاص بشیم. یکیش پاپ فیلتره که من الان دارم استفاده میکنم. روش دیگه روش تکنیک زاویه 45 درجه هست که تو بقیه ویدیوهام دارم استفاده میکنم. استفاده از پاپ فیلتر یکم تصویر رو خراب میکنه دیگه. یه نمای سیاه گنده ای رو میذاره جلوی آدم. الان کل صورت من معلوم نیست، خیلی صورت خوشی نداره و من به خاطر اینکه موضوع این ویدیو پاپ فیلتر هست دارم اینجا از پاپ فیلتر استفاده میکنم. اگه از ویدیوهای دیگه من بازدید بکنید میبینید که اونجا دارم از تکنیک زاویه 45 درجه استفاده میکنم برای خلاص شدن از شر پلوسیفا. و اما تکنیک زاویه 45 درجه چی هست؟ ببینید، فرض کنید ما پاپ فیلتر نداریم، میایم میکروفون رو با زاویه 45 درجه میچرخونیم و اینو منتقل میکنیم به یک سمت صورت ما. میکروفون تا حد بسیار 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 خوبی صدای ما رو همونطوری که انگار جلوی دهان ما هست ضبط میکنه. منتها اگر من پلوسیوی داشته باشم، این حجم هوا به سمت روبرو میاد در صورتی که میکروفون در کنار من هست. این تکنیک زاویه 45 درجه است. اون چیزی هم که تا قبلش داشتم صحبت میکردم تکنیک پاپ فیلتر هست. نکته بسیار بسیار مهم، من اینو تنظیم بکنم دقیقا وسط باشه. من قبل شروع این ویدیو داشتم 5 دقیقه اینو اینور اونور میکردم که دقیقاً وسط باشه. یه دونه ویدیو کلا میخوام با پاپ فیلتر بگیرم، نمیخواستم اونم خراب بشه. عرض میکردم تکنیک بسیار مهمی که وجود داره اینه که ما یا از تکنیک زاویه 45 درجه باید استفاده بکنیم یا از پاپ فیلتر. هر دوتای اینا با هم مضحکه، چون هدف از بین بردن پلوسیف هاست. خب ما با یه تکنیک اگه پلوسیف ها رو از بین ببریم دیگه اون یکی رو نباید استفاده بکنیم. مثلا من دیدم بعضی از دوستان میان این کارو میکنن، اینطوری حرف میزنن. خب این کاملا اشتباهه دیگه. اینجا پاپ فیلتر شما دیگه موضوعیتی نداره. شما اگر میکروفون رو میذارین اینور، پاپ فیلتر نباید استفاده بکنین. اگر پاپ فیلتر استفاده میکنید، میکروفون رو دیگه نباید بچرخونید اینور اونور. دیافراگم میکروفون باید کاملا روبروی دهان شما باشه که بهترین کیفیت صدا رو بتونید ازش بگیرید. فکر نمی کنم صحبت دیگه ای مونده باشه که بخوام بکنم. اگر سوالی دارید حتما توی کامنت ها از من بپرسید و موفق باشید.